درود بر شما دوستان هنر رزین. امروز در خدمتتونم با یه ویدیوی آموزشی جدید. تو ویدیوی قبلی بهتون یاد دادم که چطور یه قالب سیلیکونی رو بسازید با ساده ترین ابزار و بدون اینکه نیازی باشه دستگاه وکیوم بخرید. در ادامه اون آموزش من از همون قالب یه خروجی گرفتم، یه کار زیبا با طراحی دریا، و شما اون کارو خیلی دوست داشتید. تو کامنت ها بهم گفتین که براتون آموزشش رو تصویر برداری کنم. منم براتون اون آموزش رو ضبطش کردم و قراره که در ادامه این ویدیو این آموزش رو با هم دیگه ببینیم. تو ویدیو قبلی من از این قطعه یه قالب سیلیکونی ساختم که این قالب سیلیکونی رو میتونین 0 تا 100ش رو تو ویدیو قبل یاد بگیرید و خودتون بسازید. زمانی که از این قالب خروجی گرفتم نتیجه شد این قطعه، یه قطعه دریایی جذاب که شما آموزشش رو درخواست کردید. برای اینکه با کار رزین دیگه یکم آشنا شدید، من این مرحله رو دیگه وقتتون رو نمیگیرم. یه لایه رزین ریختم، تقریبا 4-5 سانت از قالبم رو پر کردم. وقتی که زمان گذشت 5-6 ساعت و اون لایه خشک شد، همونطور که میبینید یه لایه خیلی نازک در حد 2 میل من رزین و هاردنر شفاف رو این لایه اضافه کردم. من اینجا دارم از ستاره‌های دریایی و صدف و دیزاینای دریایی استفاده میکنم که اینا رو از قبل پرایمرش کردم. البته صدف ها نیازی به پرایمر شدن ندارن، اما ستاره دریایی رو باید یه بار آغشته بکنیم به رزین، بذاریمش روی یه تلق تا رزین اضافیش کشیده بشه و خشک بشه و اینجوری منافذش بسته میشه و دیگه حبابی نمیزنه تو کار ما. به این مرحله میگن پرایمر کردن. برای ستاره دریایی لازم این کار رو انجام بدیم، اما صدف ها اصلا نیازی ندارن که پرایمر بشن، چون سطح زبری ندارن، روی سطحشون خلل و فورج نیست و در واقع نیازی ندارن که پرایمر بشن، چون عملا سطح برجسته و فرو رفته ندارن که بخواد حباب ایجاد بکنه. خب من اینجا صدفا رو چیدم و نه در حدی که خیلی بخواد شلوغ بشه، نه در حدی که کم باشه. همطور که میبینید از یه تعداد استفاده کردم و یه سری فضاهای خالی هم بینش گذاشتم. چرا؟ چون میخوام برای مرحله بعدش کف دریا رو طراحی بکنم. یه مقدار دیگه رزین که داشتم اضافهش کردم که اسراف نشه و حالا بهش 3 ساعت زمان میدم که خشک بشه. روش هم اگه حبابی داشت میتونید با فندک از بین ببریدش. البته من اینجا چند تا گوی فلزی کوچیک رو هم اضافه کردم. شما میتونید از مرواریدای سفیدم استفاده بکنین که خیلی جلوه جالبی میده. من مروارید سفید نداشتم، ولی خب این گوی‌های نقره‌ای هم توی کار من خیلی جذاب شد. میتونین اینا رو هم اضافه بکنین، اما یادتون باشه یه فضای خالی همیشه در نظر داشته باشید لابلای صدفات. چرا؟ چون بعداً میخوایم طراحی کار کفو انجام بدیم. الان حدود 3 ساعت زمان گذشته و این لایه کامل خشک شده. حالا من اینجا از رزین یووی دارم استفاده میکنم. توی یه آموزش دیگه تو کار زیورالات من بهتون یاد داده بودم این روشو که اونجا میتونین کامل با تمام جزئیات این تکنیک رو یاد بگیرید. برای اینکه توی وقتتون صرفه جویی بشه، من اینجا به صورت کلی فقط براتون میگم که بدونین داره چه اتفاقی میفته. روی لایه رزین اپوکسی خشک شده من یه مقدار رزین یووی ریختم، درست تو جاهایی که فاصله بین صدفاست. بعد از اون به مقدار خیلی کم، یعنی قاشق من فقط از بغل رنگ خمیری سفید رد بشه، خیلی به مقدار کم به رنگ خمیری سفید آغشتش میکنم و روی این قسمت هایی که رزین یووی ریختم من این رنگ خمیری سفید رو اضافه میکنم و سعی میکنم یکم محوش بکنم. حالا اینجا من زوم کردم که شما بتونید بهتر ببینید. باید تقریبا یه حالت شیری رنگ داشته باشه، نباید خیلی غلیظ باشه، چون اگه خیلی غلیظ باشه و با یووی کامل ترکیب نشه شما نمیتونید به راحتی اون مرحله کف رو داشته باشید. خب تو تمام قسمت‌ها سعی میکنم اضافهش بکنم و این طراحی من زمانی دیده میشه که تو فضاهای خالی بین صدفا کار بشه. اگه پشت صدفا کار بشه، وقتی کارم از داخل قالب در میارم عملاً این کف دریا هیچ جلوه‌ای نداره. پس حتما در نظر داشته باشید که کجاها رزین یووی رو بریزید و رنگ خمیری رو اضافه کنین. من مقدار آبریکا درست کردم و اینجا این کف رو روی این قسمت ها قرار میدم. اینجا باید خیلی سرعت عمل داشته باشین، چون این حباب ها تو مرحله‌ای که هنوز نترکیده باید روی کار اعمال بشه و من زمان کمی دارم، باید بلافاصله نور یووی رو بیام روش قرار بدم و بتابونم. پس در نظر داشته باشید که اول اینکه از مایع ریکا نریزید توش و دوم اینکه خیلی سریع این کار رو انجام بدین که اون حباب ها بتونن ایجاد بشن و اون حفره ها رو داخل رزین یووی به وجود بیارن و شما افکت
کف دریا رو داشته باشید. توی ویدیویی که من این افکت رو توی زیورالات بهتون آموزش دادم به صورت کامل این جزئیات هست دیگه. اینجا بهش نمیپردازم که ویدیو خیلی طولانی نشه و حوصلتون سر نره. در عوض اونجا جزئیات کاملش هست که پیشنهاد میکنم حتما ببینید. اونجا توی اون کار زیورالات همه این مراحل هست و اینجا من فقط دارم به صورت کلی بهتون نشون میدم که بدونید در واقع توی این طراحی داره چه اتفاقی میفته. خیلی خب، بعد از اینکه نور یووی رو 30-40 ثانیه تابوندم بهش، نم این کف و ریکا رو من با یه دستمال کاغذی نمش رو کامل میگیرم و بهتره یه 10 دقیقه صبر بکنید که کامل خشک بشه که هیچ رطوبتی نداشته باشه، چون ممکنه که اون ستاره دریایی یا حالا یه بخشش یه نمی بکشه داخلش. بهتره بهش زمان بدین که کامل اون رطوبت رو از دست بده. اینجا دیگه نیازی نیست که صبر بکنین چون لایه قبلی خشک بوده، اینجا رزین یووی کامل خشک شده. میتونین بلافاصله برین مرحله بعدی رو انجام بدین که ترکیب رنگ جوهری و رزینه. من اینجا رزین هاردنر رو ترکیب کردم و میخوام داخلش رنگ جوهری استفاده بکنم. بهترین رنگ دریایی که شما میتونید تو کارتون داشته باشید ترکیبی از آبی فیروزه‌ای و آبی کربونیه، یا آبی کربونی و سبز. یه آبی اقیانوسی به شما میده اگه این دوتا رو با هم دیگه ترکیبش بکنید. البته که کاملا سلیقه‌ایه، ولی خب من معمولا فیروزه‌ای رو با کربونی ترکیب میکنم یا کربونی رو با سبز ترکیب میکنم که آبی اقیانوسی داشته باشم. خیلی خوب، کارمو میارم و این رزین رنگی رو که درست کردم میریزم تا لب به لب قسمت بالای قالبم پر بشه. ببینید ما تو چند مرحله این کار رو انجام دادیم که طرحمون قاطی پاتی نشه، هر لایه و هر طراحی فیکس بشه و رزین کامل خشک بشه. الان 5-6 ساعت دیگه هم زمان گذشت و کار من خشک شده. میخوام از داخل قالب درش بیارم و یکی از قشنگترین قسمت‌های کاره و واقعا تو مغز من دوپامین خیلی زیادی ترشح میشه، اونقدر که از این مرحله خروج قطعه از قالب، مخصوصا قالبی که خودم ساخته باشم، لذت میبرم. بچه چنل رو حتما سابسکرایب داشته باشین چون واقعا به حمایتاتون نیاز دارم در وهله اول، و دوم این که خیلی آموزش‌های جدید و جالبی به ذهنم میاد و دوست دارم شوق و ذوق کافی رو برای ادامه این مسیر داشته باشم. این هم شد کاری که با همدیگه اینجا ساختیمش. امیدوارم که شما هم کار زیبا بسازید و این هم همون قطعه بود که ازش قالب رو گرفتیم بچه‌ها، که من فکر میکنم با این حال که آکواریومیه و اون خودش یه آپشن محسوب میشه، ولی کاری که خودم ساختم خیلی بیشتر به دلم نشسته و حالا چون وزنش هم بیشتره فکر میکنم توی بازار هم بشه خیلی فروش بهتری رو از کار سمت راستی تجربه کرد. حتما دیسکریپشن رو بخونین، لینک آموزش‌ها رو براتون اونجا قرار دادم و یکی از خوبی‌های یوتیوب اینه که شما میتونید لینک بدید و مطالب رو به صورت منسجم به مخاطب معرفی بکنین و من براتون توی دیسکریپشن لینک آموزش ساخت زیورالات دریایی رو هم واسهتون قرارش دادم. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که این آموزش مورد پسند و توجه شما قرار گرفته باشه. توی کامنت ها برام بنویسین که دوست دارین آموزش بعدی در مورد چه موضوعی باشه و همچنین در ادامه پیشنهاد میدم اگه به تازگی هنر رزین رو شروع کردین، اول همه این آموزش ها رو در ابعاد کوچیک‌تر عملی کنین. همون اول سراغ پروژه های بزرگ نرین. کار رزین هم مثل هر هنر دیگه نیاز به تمرین و تکرار داره. تو ابعاد کوچیک‌تر همه این طراحی‌ها رو تمرین بکنین، بعد از یه مدت که دستتون راه افتاد سراغ پروژه‌های بزرگتر برید. اگه همون ابتدا شروع کنین یه کار بزرگ بسازید و تصمیم بگیرید ابعادش مشابه ابعادی باشه که من توی آموزش گفتم، احتمالش خیلی زیاده که کارتون خراب بشه و همون شروع مسیر کار هنریتون دلسرد و دلزده شید. بازم ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین چون ما همینطور مستمر ویدیوهای آموزشی داریم و من دوست دارم که هنرم رو با شما به اشتراک بذارم. تا ویدیوی آموزشی دیگه، بدرود.